دلتنگی مریم و آمنه، به دلشوره هاجر و آسیه. تو محکم ترین آیه هستی ولی دلت هم همون قدر احساسیه. ولی خم به ابرو نیاوردی و نگاهت پر از شوق شیداییه. شنیدم که گفتی ندارم غمی که ما هرچه دیدیم زیباییه. برای چشات یادگاری گذاشت، چشای پر از بغض و مبهوتشو. چقدر سخت حالا ببینی خودت روی شونه شهر تابوتشو. حالا مثل روزای اول هنوز پر از اشتیاق و پر از خواهشی. آخه بعد اون خنده آخرت قسم خورده بودی که همراهشی. به دل بیقراری شبهای تو باید هر کسی خواب بیدار شه. بیا خطبه شامو تکرار کن، کمک کن که این جاده هموار شه.